سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد مواد غذایی، علت کلسترول و همینطور مواد جدید برای درمان کلسترول مطالبی رو با شما در میون بذاریم. اما اول ببینیم علت کلسترول بالا چیه. کلسترول بالا در بدن زمانی اتفاق میفته که مقدار زیادی ماده چرب و مومی شکل به نام کلسترول در خون پدیدار میشه. علت اون خوردن غذاهای چرب، ورزش نکردن کافی، اضافه وزن، سیگار کشیدن و نوشیدن الکل. همچنین منشأ ارثی در خانواده هم یکی از علل آن می باشد. خوشبختانه با تغذیه سالم و ورزش بیشتر میشه کلسترول در بدن رو کاهش داد. اما چه موادی کلسترول رو به سرعت کاهش میدن؟ یکی از این مواد فیبر محلول که جذب کلسترول رو در جریان خون کاهش میده باعث میشه که سطح کلسترول در خون کاهش پیدا بکنه. فیبر محلول در غذاهای مانند بلغور جوی دو سر، لوبیا قرمز، کلم بروکسل، سیب و گلابی یافت میشه. همچنین باید پروتئین آب پنیر رو به این لیست اضافه کرد. پروتئین آب پنیر در محصولات لبنی یافت میشه و مصرف اون در رژیم غذایی روزانه در بسیاری از مزایای سلامتی رو به همراه خواهد داشت. همینطور طریق دیگه برای کاهش کلسترول نوشیدن آب می باشه. آن دسته از افرادی که کلسترول بالایی دارند به این معناست که کلسترول خوب آنها پایین می باشه. خوردن غذای سالم، ورزش منظم و نوشیدن آب فراوان حدود 1.5 لیتر آب فیلتر شده در روز به کاهش سطح کلسترول در عرض 2 تا 3 هفته کمک خواهد کرد. همینطور عامل دیگری که باید مراقب آن بود مقدار استرس روزانه می باشه. شاید باور کردن این موضوع سخت باعث افزایش کلسترول میشه. استرس ممتد یا مزمن منجر به افزایش بالای هورمون استرس یعنی کورتیزول میشه که اگه کنترل نشه به نوبه خود میتونه منجر به افزایش مداوم فشار خون، قند خون، کلسترول و در موارد شدیدتر افزایش تریگلیسیرید در خون میشود. پس اگه فکر میکنید در مرز کلسترول بالا هستید باید از مصرف برخی غذاها اجتناب بکنید. غذاهای پر کلسترول که باید از اونها اجتناب کرد عبارتند از لبنیات پرچرب مثل خامه، کره، ماست پرچرب و پنیر که سرشار از چربی اشباع شده هستند. متاسفانه چربی حیوانی در بدن هضم نمیشه و شروع به انباشته شدن در اعضای مختلف بدن از جمله شکم، پهلو و در صورت ادامه دادن و مصرف زیاد چربی های حیوانی این نوع چربی ها در قسمت زیر بازو و باسن تجمع خواهند کرد. همینطور کسانی که دارای کلسترول بالا هستند باید از مصرف اقلام زیر هم خودداری کنند مانند گوشت قرمز، استیک، کباب گوشت گاو، دنده، گوشت خوک و گوشت چرخ کرده گوساله که دارای چربی‌های اشباع شده زیاد و کلسترول بالا می باشند. همینطور افراد مبتلا به کلسترول بالا نباید گوشت فراورده شده مثل سوسیس، کالباس، ژامبون، پنیر پیتزا و غذاهای سرخ کرده مصرف کنند. محصولات شکری، شیرینی، صدف و میگو هم در این اقلام قرار دارند. در عوض انجام کارهای زیر درمان طبیعی کلسترول رو به همراه خواهد داشت و یا در موارد پیشرفته بیماری کلسترول رو کاهش میده. مصرف چربی‌های سالمتر و گیاهی مثل روغن زیتون، همینطور مقدار زیادی فیبر محلول مصرف کنید. همینطور مصرف بیشتر میوه و سبزیجات تازه و ارگانیک. ماهی‌هایی بخورید که دارای اسیدهای چرب و امگا 3 بالایی هستند. سعی کنید نمک رو محدود کنید. همینطور برای حفظ بدن سیگار و الکل رو تونید محدود کنید. تحقیقات نشان داده که قهوه حاوی کلسترول نیست ولی میتونه بر سطح کلسترول تاثیر بذاره. مواد دیپرن های موجود در قهوه تولید موادی رو که در تجزیه کلسترول نقش دارند رو در بدن سرکوب میکنن و باعث افزایش کلسترول میشن. به طور خاص دترپن های قهوه ممکنه باعث افزایش سطح کلسترول بد بشوند. به همین خاطر
اگه در مرز کلسترول هستید مصرف آن را محدود کنید و اگه برای درمان کلسترول دارو مصرف میکنید قبل از مصرف قهوه حتما با پزشک خودتون مشورت کنید. یکی از میوه‌های دسترس و مفید موز میباشه که دارای فیبر و پتاسیم زیادی میباشه که میتونه سطح کلسترول و فشار خون رو کاهش بده. موز به ویژه به عنوان منبع خوبی از فیبر محلول شناخته شده که به حفظ سیستم ایمنی بدن هم کمک میکنه. تخم مرغ هم به عنوان منبعی مقرون به صرفه از پروتئین و سایر مواد مغذی شناخته شده، اما به نظر نمیرسه که کلسترول موجود در تخم مرغ سطح کلسترول بدن رو مانند غذاهایی که دارای چربی حیوانی بالا و چربی‌های اشباع هستند افزایش بده، اما بهتره در مصرف آن احتیاط کنید. طبق گفته انجمن قلب آمریکا، پیاده‌روی سریع برای کاهش کلسترول عالی است و اکثر افراد میتونن این کار رو انجام بدن. تنها چیزی که نیاز دارید یک جفت کفش ورزشی است. همینطور پیاده روی یک ورزش هوازی است که تقویت قلب و ریه‌ها و سطح اکسیژن رو در بدن بهبود میبخشه. همینطور اخیراً خواص مصرف مکمل سایکلودکسترین مورد نظر محققان قرار گرفته. این مواد در بدن کریستال های کلسترول رو حل میکنه تا از بدن دفع بشن. التهاب دیواره شریان رو کاهش میده و باعث کاهش چربی خون میشه. محققان مواد سایکلودکسترین رو روی موشهایی که از رژیم غذایی غنی از کلسترول تغذیه می شدند و مستعد ابتلا به تصلب شرايین بودند آزمایش کردند و در انتها محققان دیدند که سایکلودکسترین از تشکیل پلاکت جلوگیری میکنه و حتی پلاکت موجود در شریان‌های موشها رو هم کاهش داد. در حقیقت سیستم عملکرد و تأثیر این مواد بدین صورته که سایکلودکسترین با برنامه‌ریزی مجدد بر ماکروفاژها تأثیر گذاشته و از واکنش التهابی در رگ‌های خونی که حاوی بلورهای کلسترول هستند جلوگیری میکنه. این مواد همچنین کریستال های کلسترول رو حل کرده و از طریق ادرار از بدن دفع میکنند. بر اساس مطالعات حیوانی و انسانی اثرات این مواد در دوزهای بیش از 20 میلی گرم در هر کیلوگرم در روز توصیه نمیشه. سایکلودکسترین خوراکی 20 میلی گرم در کیلوگرم در روز ممکنه باعث مشکلات هضم و اسهال بشه. به همین دلیل توصیه میشه که قبل از استفاده از این مکمل با پزشک خود مشورت کنید. همینطور عصاره برگ کنگر فرنگی از دیرباز در طول تاریخ پزشکی مورد استفاده قرار گرفته و یکی از محبوب ترین کاربردهای آن به عنوان درمان کلسترول نقش مهمی داشته. در چندین کارآزمایی بالینی عصاره برگ کنگر فرنگی تأثیری بر کاهش سطح LDL یا کلسترول داد. عصاره برگ کنگر فرنگی ممکنه که از بهترین گیاهان برای کاهش سطح کلسترول بد معرفی شده. همینطور عصاره برگ کنگر فرنگی نباید برای کودکان، افراد باردار یا شیرده و افراد مبتلا به شرایط پزشکی مزمن استفاده بشه. اگه تصمیم به استفاده این مواد رو دارید با مرکز خدمات پزشکی خود صحبت کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.